که یه چند تا سنسور مربوط به آب رو در واقع برنامه ریزی کنیم به شکل وای فای، اینکه ما بتونیم شیر اصلی آب خونه رو ببندیم در موقعی که بخوایم به طور اتوماتیک باشه. یه همچین وسیله‌ای رو حالا موقعی هستش که من میتونم توی اپ اینو تعریفش بکنم. خب به این ترتیب الان اینم ست شد که مشخصات چی میبینیم. قیمتش هم فکر کنم $24-25 از ایبی یا آمازون میتونید تهیه بکنید. من یه لیوان آبم حالا آوردم اینجا و این یکم خیس کنیم ببینیم چطور. و این در واقع سنسورم که میبینید این زمین قرار گرفته. برمیگردیم به این پروژه. ما از این شیر ورودی میخواستیم این تیکه رو کلا عوض کنیم، ولی چون دردسر داشت و حالا هماهنگ کردن تعویض کنتور، من منصرف شدم و میخوام این شیر اصلی آب رو اینجا ببندم و بیام این قسمت رو که یه فاصله اضافه هستش رو در واقع یه برش بگنم و این شیر در واقع ولو رو شیر گازی ما بهش میگیم در واقع توی این مسیر اینجا قرار بدم بدون اینکه مجبور بشم بخوام این رو در واقع با لحم کاری بخوام این تورچ رو بیارم و اینا رو گرم کنم و در بیارم. وقت زیادی خواهد برد. خب در مورد این شیر گازی به اصطلاح اینها توش یه دونه میبینی که حالت پلاستیک داره که این میره توی لوله و من شک کردم که نکنه این مربوط به لوله پلاستیکی باشه، ولی اومدم دیدم که روی این چیز در واقع کاتالوگ یعنی لیبلی که روی خود همین هست کلمه کوپر رو نوشته و در واقع برای لوله مسی هم کار میکنه. گرچه من اینو بردم هوم دیپو و اونجا مطمئن شدم، سوال کردم اون طرف که آقا این میخوره به کوپر، ایشون هم گفت بله. بعد رفتیم تمام اتصالات دیگر رو نگاه کردیم، دیدیم که هیچ کدوم دیگه این پلاستیکا نداره جدیداش، ولی قبلیاش داره و حالا گفت اگه بخوای میتونی در بیاری، ولی من لزومی نداره که بخوام این کار رو بکنم و خلاصه همین ما استفاده کنم. برای برش دادنم این لوله برایی هستش که گرد خیلی قشنگ شبیه این میمونه به طور کامل و میاد در واقع لوله رو کامل بغل میکنه و میچرخونیم. با توجه به این فاصله کمی که اینجا بین دیوار و لوله هست این میتونه خیلی ابزار خوبی باشه، ولی در این هوم دیپو شهر ما رستون الان موجود نبود و من برای اینکه ریسک نکنم و پروژه رو همینجا الان تموم کنم اومدم این لیلوبر معمولی استفاده کردم که خب اینا خیلی کنیک و گرد سر لوله رو تمیز میبره و ممکنه حالا این از اینجا رد بشه، ممکنم نشه، حداقل نصفش میشه برید. برای احتیاط من یک کمونره هم گرفتم که اگه لاگم شد با دست ببرمش. خب حالا پروژه ما به این ترتیبه که این گیره رو من وا میکنم، لوله رو از اینجا میبرم و یعنی این فاصله رو تقریبا حدود 3 اینچه میذارم بمونه و از اینجا که بریدم میتونم یه برش دیگه اینجا بگنم این رو به اندازه‌ای که بتونه، یعنی این تا اینجای لوله بیاد داخل. در واقع اینقدر حدود 3 اینچ به من جای بازی میده که من بتونم این رو عقب جلو بکنم. بعد شیر فلکه رو میگنم بالا و اون یه تیکه لوله رو به این وصل خواهم کرد که حالا من رو شکل بیشتر میتونم این مدل رو به شما نشون بدم. خب در واقع هدف از این پروژه در نهایت اینه که ما این موتور رو بتونیم روی این شیر به این ترتیب که میبینید سوار کنیم. حالا من به طور آزمایشی بستم و که این شیر رو بتونه الان بسته است و موقعی که سنسور فرمان بده یا با دست بزنیم در واقع بتونه این شیر رو
همطور که میبینید باز بکنه در واقع. حالا اگه محکم ببندیم کامل میتونه این کار رو انجام بده. من به طور آزمایشی بستم و اگه دوباره کلیک بکنم باید شیر رو برگردونم سر جاشو و در نهایت این تیگ رو ببنده. حالا در اومد البته جاش. در واقع قبل اینکه حالا من پروژه رو بخوام شروع کنم خواستم مطمئن بشم که این زورش میرسه و این رو میتونه ببنده یا نه، که دیدم بله اگر اینو محکم بکنیم و صفر سر جاش ببندیم به راحتی میتونه این شیر فلکه رو در واقع ببنده و باز بکنه همون چی که ما میخوایم. مرحله اول این در واقع سیم ارتباط رو من باز میکنم که به خاطر اینکه ارت از کل مسیر بهتر برقرار بشه وصل کردن که من این اول باید باز کنم که بتونم برشو بگنم. خب یکم که این پیچ شل بکنیم این به این راحتی میاد بیرون و میتونیمش درش بیاریم. خب من مسیر لوله رو کامل با سنباده سعی کردم تمیزش کنم و در نهایت این فاصله که اینجا هستم خوشبختانه به قاعده هستش که من بتونم اینو بچرخونم و لوله رو ببرم. این تا اینجا خیلی خوب شد. ما اگر این دوتا اتصال رو در نظر بگیریم همونطور که میبینید از جایی که این لوله داخل میشه و تا جای این یکی حدود 7 اینچه، یعنی سرته از مغزی اینجا شما در نظر بگیرید که دیگه لوله بیشتر از این داخل نمیاد تا این که دیگه بیشتر از این خارج خواهد شد 7 اینچه. خوبیش اینه که ما هم اینجا اومدیم همین در واقع 7 اینچ رو اگر ببینید من علامت زدم و به این شکل این شیر اینجا قرار خواهد گرفت که دیگه بیشتر از این داخل نمیخواد بره و بالای اون لوله اضافه بریده میشه و این یکی از اینجا که وارد بشه جا داره که تقریبا 2 اینچ 2.5 اینچ بره بالا و در نهایت با اون شیر اتصال برقرار کنیم بکشیمش پایین و در واقع این دوتا چیز رو با یک دونه لوله واسط که اینجا قرار خواهیم داد اینا رو بکنیم در داخل هم دیگه.